اگه شما هم بعضی وقتا 2 یا 3 روز دفع ندارید، شکمتون ورم میکنه، احساس سنگینی شکم، خستگی، بی انرژی بودن دارید، از خودتون میپرسید که الان چه کاری باید انجام بدم؟ این ویدیو مخصوص شماست. بیشتر افراد در این لحظه ها دنبال ملین های دارویی و شیمیایی میرن. قرص ها و شربت هایی که یا عوارض جانبی زیادی دارن یا بعدش بدن رو وابسته به اون دارو میکنن و باید به طور مداوم استفاده بکنید. اما چیزی هستش که خیلی ها نمیدونن. اینکه طبیعت ملین هایی داره که خیلی خیلی قوی تر از داروهایی هستن که در داروخونه ها وجود دارن. و من امروز میوه‌هایی رو خدمتتون معرفی میکنم که از نظر علمی کاملا ثابت شده هستن. بین 24 تا 48 ساعت میتونه روده شما رو تمیز بکنه، باعث دفع مواد زایده اون بشه بدون درد و بدون عوارض. یکی از این میوه ها قوی ترین ملین هست، ملین طلایی میگم بهش. بین میوه ها خدمتتون عرض خواهم کرد کدومش هست. اما قبل از اینکه شروع بکنم برسم به اصل مطلب، لطفا لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید و من رو همراهی بکنید. تا پایان ویدیو به نکته‌های خیلی ظریف و مهمی اشاره خواهم کرد. برسیم به اصل موضوع. سیب از میوه هایی هستش که روی گوارش خیلی تأثیر فوق‌العاده‌ای داره. یک سیب متوسط حدود 4 گرم فیبر داره. بخش خوبی از نیاز روزانه بدن و روده رو تامین میکنه. سیب حاوی فیبر محلولی هستش به نام پکتین که بیشتر در پوست سیب وجود داره و باید با پوستش مصرف بکنید. وقتی این فیبر به روده شما میرسه باعث راحت شدن حرکات روده میشه و دفع اون رو آسان تر میکنه. یه نکته خیلی مهم برای نتیجه گرفتن، سیب رو حتما با پوستش مصرف بکنید. سیب پوستکنده یا پوره سیب اون اثر قوی رو نداره، حتی ممکنه هضم شما رو کند بکنه، اثر بالعکس بذاره. برای کمک به رفع یبوست هر روزی یه دونه سیب متوسط بخورید. اول خوب بشورید، با پوست بخورید. میتونید اون رو به صورت تازه بخورید یا داخل سالاد اضافه بکنید، با جو 2 سر مصرف بکنید. اثرش معمولا بین 24 تا 72 ساعت خودش رو نشون میده. میوه بعدی گلابی هست. یک میوه ساده ولی بسیار مقوی. وقتی صحبت از سلامت گوارش ما میشه، گلابی از بهترین گزینه‌ها هست که میتونیم بهش اشاره بکنیم. یک گلابی متوسط حدود 6 گرم فیبر داره. یعنی نزدیک به 21% از نیاز روزانه بدن من انسان بالغ به فیبر رو تامین میکنه. پس توصیه میکنم حتما استفاده بکنید. فیبر محلول هم داره که در بدن ما حالت ژله‌ای استفاده میکنه و مدفوع رو نرم میکنه. پوست گلابی مثل پوست سیب فیبر نامحلول رو هم داره که به مدفوع حجم میده و حرکت روده رو سریع‌تر میکنه. به همین دلیل هست که مهم هست گلابی رو با پوست مصرف بکنید. فقط قبلش خوب بشوریدش. گلابی همچنین حاوی ماده دیگه هستش که قند طبیعی هستش. آب رو به داخل روده میکشه، مدفوع رو نرم میکنه و دفع رو راحت تر میکنه. علاوه بر اون گلابی فروکتوز داره، مثل یک ملین طبیعی عمل میکنه. برای بهترین نتیجه رو گرفتن شما در فصلش، یعنی در فصل تابستان که بیشتر گلابی وجود داره، میتونید روزی یه دونه گلابی متوسط رو با پوستش مصرف بکنید. میتونید به صورت تازه یا به عنوان میان وعده استفاده بکنید، داخل سالاد بگیرید یا با کمی دارچین بپزید و به عنوان یک دسر سالم ازش استفاده بکنید. بیشتر افراد بعد از 1 تا 2 روز مصرف گلابی تاثیر مثبت اون بر گوارش رو احساس میکنن. میوه بعدی شاهدوت سیاه هست. یک میوه کوچیک اما فوق‌العاده قدرتمند برای گوارش. این میوه های ریز مقدار بسیار زیادی فیبر دارن. یک فنجان شاهدوت سیاه حدود 8 گرم فیبر داره. یعنی تقریباً 1/3 نیاز روزانه بدن به فیبر رو تامین میکنه. شاهدوت سیاه هر دو نوع فیبر محلول و نامحلول رو با هم داره و همچنین باعث میشه که مدفوع نرم بشه و حرکت روده فعالتر بشه، حرکات دودی روده بهتر بشه. به خاطر ترکیباتی که داره به نام آنتوسیانین هستن، آنتی اکسیدان هستند، به کاهش التهاب روده خیلی کمک میکنه. مقدار بالای آب در شاهدوت سیاه وجود داره، باعث میشه دفع مدفوع راحت تر انجام بشه. اما یک مزیت مهم دیگه داره. قند شاهدوت سیاه از خیلی از میوه های دیگه کمتر هست. به خاطر همین برای کسانی که مراقب قند خونشون هستن یا دیابتیک هستند، انتخاب فوق‌العاده‌ای هستش نسبت به بقیه میوه ها. برای نتیجه گرفتن روزی حدود 1 فنجان شاهدوت سیاه رو مصرف بکنید. میتونید اون رو به عنوان میان وعده مصرف بکنید. میتونید شاهدوت رو
به ماست یا حتی جو 2 سر اضافه بکنید و عصرانه استفاده بکنید. و اما خبر خوب این که شاهتوت فریزری یا منجمد که همیشه هم در دسترس هست دقیقاً به اندازه نوع تازه اون موثر هست. قبل از اینکه مطلب رو ادامه بدم، اگر براتون مطلب مفید آموزنده‌ای داشته لطفاً لایک و سابسکرایب کنید و کلمه مفید رو برام کامنت بکنید تا برسم به ادامه موضوع. اما مورد بعدی میوه اژدها یا دراگون هستش. فوق‌العاده برای گوارش خوب است. مثلا برای افرادی که یبوست دارن یا مشکل روده. میوه دراگون متوسط حدود 5 گرم فیبر داره، حدود 18% نیاز روزانه بدن. مواد موجود در دراگون به صورت پروبیوتیک عمل میکنن، مفید هستن برای روده هامون. وقتی باکتری های مفید روده تقویت بشه، حرکت روده منظمتر میشه، هضم بهتر میشه و حرکات دودی که افزایش پیدا میکنه دفع بهتر خواهد شد. این میوه همینطور آب زیادی داره که به نرم شدن مدفوع و دفع راحت ترش کمک میکنه. یک مزیت مهم دیگه دراگون یا میوه اژدها این هست که طعمش ملایم و طعمش شیرین هست. به ندرت باعث ناراحتی گوارش و نفخ و اینها میشه. ضمن اینکه نسبت به خیلی از میوه های دیگه قند کمتری داره و افراد دیابتیک هم میتونن به راحتی ازش استفاده بکنن. اگه میتونید استفاده بکنید برای رفع یبوست، روزی 1 دونه ازش استفاده بکنید. اگر که نه، بسته به شرایط اقتصادی میتونید میوه های دیگه ای رو هم به جاش استفاده بکنید. در ادامه ویدیو بهشون اشاره خواهم کرد. میوه بعدی پاپایا هست. یه میوه گرمسیری که خواص گوارشی ارزشمندی داره. پاپایا یه آنزیمی داره به نام پاپاین. پاپاین به شکستن پروتئین ها کمک میکنه، میتونه هضم کلی ما رو بهتر بکنه و این موضوع اون رو به ویژه زمانی مفیدش میکنه که یبوست شما به هضم خون مربوط بشه. وقتی یه دونه میوه پاپایای متوسط استفاده بکنید، حدود 5 گرم فیبر برای بدنتون فراهم میکنه و مقدار زیادی هم آب داره که به آب رسانی کمک میکنه. ترکیب فیبر و آنزیم ها و آب موجود در اون به یک گزینه عالی و مؤثر برای رفع یبوست و مشکلات روده‌ای تبدیل کرده. پاپایا همینطور ترکیباتی داره که میتونه اثرات ضد التهابی روی دستگاه گوارش شما داشته باشه. برای افرادی که التهاب روده دارن خیلی مفید هست. برای روده تحریک پذیر هم عالی هست. اگر نفخ و یبوست دارید، این خاصیت برای اون عالی هست و برطرفش میکنه. در خیلی از فروشگاه ها وجود داره. میتونید روزانه 1 فنجان پاپایای تازه بخورید یا به عنوان میان وعده یا همراه وعده های غذایی ازش استفاده بکنید. داخل اسموتی ها مصرف بکنید یا داخل سالاتاتون اضافه بکنید. بعضی افراد متوجه میشن که خوردن پاپایا با معده خالی در صبح بهترین نتیجه رو براشون داره. میتونید خودتون امتحان کنید ببینید در چه شرایطی حالتون بهتر هست باهاش. اگر این میوه هم براتون در دسترس نبود، میوه های دیگه ای رو توصیه خواهم کرد، مثل انجیر. این میوه ویژگی‌های قابل توجهی داره که اون رو برای یبوست به طور خاص مؤثر و معروفش میکنه. هزاران سال هست که از انجیر برای مقاصد گوارشی و درمانی استفاده میشه و علم مدرن هم تاییدش کرده که چرا انجیر این همه مفید هست برای گوارش. انجیر تازه حدود 3 گرم فیبر در هر میوه متوسط داره، اما انجیر خشک حتی قوی تر هم هست. 4 تا انجیر خشک حدود 4 گرم فیبر فراهم میکنه. انجیر حاوی هر دو نوع فیبر محلول و نامحلول هست، اما یک نکته ویژه‌ای هم داره که آنزیمی داره که میتونه به هضم شما کمک بکنه و دفع رو راحت تر بکنه. چیزی که انجیر رو به طور خاص جالب و ویژه میکنه این که به نظر میرسه برای افرادی که دیگه به غذاهای پرفیبر هم پاسخ قوی نمیدن و مشکلشون با اینها هم از بین نمیره موثر هست. بعضی از مطالعات نشون دادن که افرادی که روده تحریک پذیر رو دارن همراه با یبوست انجیر رو نسبت به منابع دیگه فیبر بهتر تحمل میکنن. اگر انجیر تازه انتخاب میکنید، روزانه 2 تا 3 عدد انجیر ازش استفاده بکنید. اگر انجیر خشک رو ترجیح میدید که در تمام فصول سال هم وجود داره، میتونید 3 تا 4 عدد در روز شروع بکنید. انجیر خشک رو که قوی تر هست میتونید داخل مقداری گلاب یا آب بخیسونید یا داخل شیر بندازید و چند ساعت بمونه، موادش رو بده و همون آب یا گلاب رو هم استفاده بکنید. بسیار موثر است برای حل مشکل یبوست. میوه بعدی کیوی هست. یک نیروگاه سبز کوچیک که میتونه شما رو شوکه بکنه.
با وجود اندازه کوچیکی که داره، شاید باورتون نشه مقدار چشمگیری از فواید گوارشی داره. از 2 گرم فیبرش گرفته تا خواص دیگه. معجزه واقعی زمانی اتفاق میفته که روزی 2 تا 3 عدد ازش استفاده بکنید وقتی که یبوست دارید. چیزی که کیوی رو منحصر به فرد میکنه یه آنزیمی هست به نام افینیدین که این آنزیم طبیعی به شکستن پروتئین ها در دستگاه گوارش ما خیلی کمک میکنه. میتونه کارایی کلی بدن رو افزایش بده و روده و گوارش ما رو تسکین بده و بهبود ببخشه. تحقیقات نشون میده که روزی اگر 2 تا کیوی مصرف بکنید نسبت به افرادی که کیوی مصرف نمی‌کنند دفع مکرر و راحت‌تری رو تجربه خواهید کرد. کیوی همینطور توسط بیشتر افراد به خوبی تحمل میشه و برخلاف برخی از درمان‌های طبیعی دیگه کیوی به ندرت هست که باعث نفخ و گاز یا ناراحتی گوارشی بشه. اما مصرف کیوی یک رازی داره. اگه میتونید پوستش رو بخورید خوب بشوریدش و با پوست بخورید. پوست کیوی فیبر اضافی داره، یعنی بیشترین قسمت فیبر کیوی در پوستش هست، اما دقت کنید که حتما خوب شسته باشید. خیلی از افراد ترجیح میدن کیوی رو پوست بکنن و فقط گوشت داخلش رو مصرف بکنن. مشکلی نداره، ولی اگر میتونید با پوست مصرفش بکنید فیبر بیشتری داره و بهتر میتونه برای درمان یبوست شما استفاده بشه. روزی 2 تا کیوی در روز استفاده بکنید. به عنوان میان وعده در سالاد و اسموتی هم اضافه بکنید و میل بکنید. رسیم به میوه‌ای که متخصصان اون رو قهرمان مطلق در درمان یبوست میدونن. همون میوه‌ای که بهتون قولش رو دادم. همین امشب میتونید مصرفش بکنید و فردا صبح تمام مشکلات دفع و اینها رو برطرف بکنید و یبوستتون برطرف بشه و فردا خیلی راحت دفعش بکنید. آلو خشک. آلو خشک به عنوان قدرتمندترین ملین طبیعی طبیعت خودشو معرفی میکنه. شواهد خیلی خوبی هم وجود داره که آلوی خشک که میوه کوچولو هست اما خیلی موثر و خوب عمل میکنه. آلوی خشک ترکیب قدرتمندی از 3 تا چیز داره که با هم دیگه کار میکنن تا روده های شما رو بهتر از هر درمان طبیعی دیگه‌ای و همچنین داروهای شیمیایی دیگه‌ای درمان بکنه. اولین خاصیتش سرشار بودن از فیبر محلول و غیر محلول هستش. 1/3 فنجان آلوی خشک رو استفاده بکنید، به حجم دادن مدفوع و عبور راحت اون کمک میکنه. دومین چیز این هست که آلوی خشک رو خاص میکنه. حدود 1/4 فنجان آلوی خشک حدود 3 گرم فیبر فراهم میکنه برای بدنتون. به حجم دادن مدفوع و عبور راحت‌تر اون از روده خیلی کمک میکنه. و اما نکته بعد این که آلوی خشک رو واقعا خاص میکنه، اینکه آلوها مقادیر بالایی از یک الکل قندی طبیعی دارند به نام سوربیتول. آلوی خشک نسبت به تقریبا هر میوه دیگه ای سوربیتول بیشتری داره. این ترکیب آب رو به داخل روده های ما میکشه و حتی سخت‌ترین و مشکل‌ترین مدفوعی که ممکن هست مدت‌ها در روده شما وجود داشته باشه و دفع نشده رو به راحتی از روده شما دفع میکنه و یبوست رو برطرف میکنه. اینکه ترکیبات مفیدی به نام پلیفنول ها هم هست. به سلامت کلی گوارش کمک میکنه و حمایت میکنه و به تحریک انقباضات طبیعی عضلات روده هم کمک بکنه. اما چیزی که آلوی خشک این میوه کوچیک رو در دسترس رو برنده بی‌رقیب میکنه این هست که مطالعات علمی نشون دادن آلوی خشک از خیلی از مکمل‌های فیبر تجاری که گران قیمت هم هستن در داروخونه‌ها وجود دارن موثرتر هست. افرادی که به طور منظم آلوی خشک رو مصرف میکنن نه تنها دفع مکررتر و راحتتری رو دارن، مشکلات دیگه گوارشی رو هم کمتر بروز میدن. حالا ما چطور باید از آلوی خشک برای بیشترین اثر استفاده بکنیم؟ متخصصان توصیه میکنن که با 5 تا 6 عدد آلوی خشک در روز یا شب قبل از خواب شروع بکنید. میتونید اونها رو همونطور که هستن بخورید، یا اینکه خیلی شیرین یا جویدنی میدونید میتونید چند ساعت داخل آب گرم بخیسونید تا نرمتر بشه و استفاده بکنید ازش. بعضی از افراد حتی اون آب آلو رو هم استفاده میکنن، اون هم موثره چون موادش رو بهش پس داده. اما به یاد داشته باشید که خود میوه کامل فیبر بیشتری رو برای بدنتون فراهم میکنه و نتایج معمولا در 24 تا 48 ساعت بعد ظاهر میشه. خیلی از افراد حتی زودتر هم متوجه میشن وقتی صبح از خواب بیدار میشن و احساس دفع دارن که باید فوراً به دستشویی برن و به همین دلیل هستش که آلوی خشک
شایسته این هست که میوه‌ای نامیده بشه که میتونه به شما کمک بکنه تمام زباله‌های قدیمی رودتون رو به راحتی دفع بکنید. اما نکته مهم باید به یاد داشته باشید اینکه وقتی مصرف آلو خشک رو افزایش میدید، اول و مهمتر از همه این که باید مقدار زیادی آب هم همراه اون بنوشید. فیبر برای اینکه به درستی عمل بکنه به آب نیاز داره. بدون آب رسانی کافی افزایش مصرف فیبر میتونه در واقع یبوست رو بدتر هم بکنه. پس هدف گذاری باید بکنیم که وقتی میوه ها رو به صورت منظم مصرف میکنید حداقل 8 لیوان آب رو روزانه حتما باید میل بکنید. دوم اینکه به آرومی شروع بکنید. اگر به خوردن مقدار زیاد فیبر عادت ندارید، اضافه کردن همه این میوه ها به صورت همزمان و ناگهانی میتونه باعث گاز و نفخ و ناراحتی های گوارشی شما بشه. با 1 یا 2 میوه شروع بکنید یا با هر میوه‌ای که در دسترس دارید و به تدریج اینها رو افزایش بدید تا دستگاه گوارش شما به مرور باهاش سازگار بشه و تطابق حاصل بکنه. و اینکه دقت بکنید بیش از حد هیچ میوه‌ای رو مصرف نکنید و زیاده روی نداشته باشید. بیشتر افراد در عرض 24 ساعت تا 72 ساعت نتیجه میگیرن، اما برای بعضی از افراد ممکن است تا 1 هفته هم طول بکشه، چون بدن به مرور باید عادت بکنه و بدن افراد با هم دیگه خیلی فرق میکنه. نکته بعدی این که زمانبندی خیلی مهم است. خوردن میوه ها قبل از وعده‌های غذایی به ایجاد ریتم طبیعی برای دستگاه گوارش کمک میکنه. بدن ما میتونه یاد بگیره که دفع منظم رو پیش بینی بکنه و برای اون آماده بشه. در نهایت به خاطر داشته باشید که با وجود ایمن و طبیعی بودن این میوه ها، اونها برای همه افراد و در هر شرایطی مناسب نیستن. ممکن است بدن شما با افراد دیگه متفاوت داشته باشه و قطعا هم همینطور هست. پس اگر دیابت دارید، مراقب قندهای طبیعی موجود در میوه ها باشید. به ویژه میوه های خشک مثل آلوی خشک و انجیر که قند بیشتری را دارند. اگر داروی رقیق کننده خون استفاده میکنید بیشتر دقت بکنید. و بعضی از میوه ها مثل انجیر سرشار از ویتامین K هستند که این ویتامین میتونه روی داروی شما اثر بگذاره. و مهمتر از همه این که اگر شما یبوست بسیار شدید دارید که بیشتر از 1 هفته طول کشیده، درد شکم دارید، خون در مدفوع دارید یا لاغر شدید بیش از اندازه، اینها علائم نگران کننده دیگه هم دارید، فقط به تغییرات غذایی دقت نکنید و حتما به یک پزشک متخصص مراجعه بکنید. ممکن هست شرایط جسمی جدی‌تری داشته باشید که نیاز به توجه پزشکی داره. تمام این میوه‌هایی که گفتیم به برگردوندن ریتم طبیعی گوارش شما کمک میکنن. ویتامین ها، فیبر کافی و آنتی اکسیدان رو برای بدنمون فراهم میکنن و به یاد داشته باشید که سلامت خوب گوارش فقط درباره حل مشکلات فوری مثل یبوست و اینها نیست. کل بدن ما به سلامت گوارشمون وابسته هست. به نکته‌های تغذیه‌ای بیشتر دقت بکنید. یه نکته دیگه هم خدمتتون عرض بکنم. برگ سنا که در طبیعت وجود داره، از عطاری ها میتونید تامین بکنید. اگر دچار یبوست شدید هستید، درسته برگ سنا میوه نیست، ولی لازم دونستم این هم خدمتتون عرض بکنم که فوق العاده هست دم کرده برگ سنا برای رفع یبوست هایی که گاهی حتی با انسداد روده اشتباه گرفته میشه. میتونید دم کرده برگ سنا رو به راحتی به اندازه 1 لیوان کامل میل بکنید. 2 تا 3 روز مداوم استفاده بکنید. مطمئن باشید در همون روز اول یبوستتون برطرف خواهد شد. 2 تا 3 روز بیشتر مصرف نکنید، چون به عنوان وابستگی روده به سنا شناخته میشه. بیشتر از اون نیاز نیست و باعث تنبلی روده میشه. ولی 2 تا 3 روز رو به خوبی میتونید استفاده بکنید و مشکلتون که برطرف شد، از طریق تغذیه و ورزش مشکلاتتون رو برطرف بکنید. دوستان عزیزم، ممنون از اینکه تا پایان ویدیو همراه هم بودید. لطفاً با لایک و سابسکرایب به ما انرژی بدید. ویدیو رو با دوستانتون شیر کنید و مواظب سلامتیتون باشید. خدا نگهدار.